این قزل خوشگل رو رهاش کنیم. این خونه ها رو میبینیم فوق‌العاده خوش طعم و خوشبو. تا یکم راجع به تکنیک و روشمون صحبت میکنیم و وسایلی که استفاده میکنیم. فوق‌العاده زیبا. ای وای در اومد. کنده شد. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز مجددا اومدم رودخونه برای سری ماهی قزل‌آلا و توی این ویدیو هم سفر امروز و هم چند تا سفر قبلی که توی این قسمت‌های بالایی رودخونه انجام میدیم رو سعی می‌کنم خلاصه کنم. اگه ویدیوی اول من توی در مورد صید قزل‌آلا رو دیده باشین، قضیه به این صورت هست که توی استانی که ما هستیم توی موقعی از سال مجاز نیستیم که توی رودخونه توی بیشتر قسمت رودخونه ماهیگیری بکنیم. فقط قسمت‌های خیلی محدودش که منتهی میشه به دریاچه اصلی اونجا مجاز هستیم. اما از هفته 4 اپریل تا آخر سپتامبر میتونیم تمام قسمت‌های رودخونه رو ماهیگیری کنیم و امروز من اومدم که در واقع قسمت‌های بالایی رودخونه دنبال صید ماهی قزل‌آلا. سعی می‌کنم روش‌ها رو بهتون نشون بدم و امیدوارم ماهی هم بگیریم و با هم لذتش رو ببریم. می‌بینم الان همینطور مسیرمون رو به سمت بالای رودخونه ادامه میدیم و گزله‌های مختلف امتحان کنیم تا ببینیم ماهی‌های بیشتری میتونیم بگیریم. فوق‌العاده زیباست که جای ماهی دوست می‌کنیم. خب اونجا کمی شلوغ شد، اومدیم جای دوم. این قزل خوشگل رو رهاش کنیم. خب بچه‌ها یکم راجع به تکنیک و روشمون صحبت می‌کنیم و وسایلی که استفاده می‌کنیم. چوبی که من استفاده می‌کنم یه چوب 10 فیتی هست و می‌بینید خیلی هم انعطاف پذیر است.
امیدوارم مشخص باشه. خیلی انعطاف پذیر هست. 10 فیت من مارک فنویک HMX رو دارم استفاده میکنم و برای چرخ هم چرخ‌های اسپینی میتونید استفاده کنید، ولی فلوت تریل بهتر هست چون که میخواین دریفت بکنید، در واقع میخواین تومه همراه شناور حرکت بکنه و این چرخ‌ها چون استکاک خیلی کمی دارن، ببینید چقدر راحت حرکت میکنه. این به شما اجازه میده که دقیقاً به همون مقداری که نخ لازمه نخ رو رها بکنید و نختون شل نباشه. موقعی که ماهی زد بتونید راحت هوک رو ست بکنید، قلاب رو بفرستید تو دهن ماهی. در واقع نخ اصلی نخ می‌بینید رنگی جاست مونوفیلامنت 8 پونده. من رنگی استفاده میکنم که وقتی کنار ماهیگیرای دیگه ماهیگیری میکنین بهتر بتونید نختون رو ببینین و نخ روی هم دیگه نیفته و واضح باشه. اما موقعی که به شناور میرسم اونجا نخ فلوروکاربون استفاده میکنم همش رو. این نخ اصلی میرسه به این نخ فلوروکاربون. یکی از این شناورهای یکی 5 گرمیه من استفاده میکنم که خیلی راحت میتونین اینو روی نخ حرکت بدین، بالا پایین کنین و عمق قلابتون رو در واقع تنظیم کنین که ببینید کجا ماهیرین برسه. این شناور منتهی میشه به چند تا سرب و میبینی هر چقدر من به سمت پایین نخ نزدیکتر میشم فاصله این سربا بیشتر میشه. اگه اینجا امیدوارم مشخص باشه، فاصله این سربا بیشتر میشه. دلیلش هم این هست که میخوام این حالت قوسی پیدا کنه و قلاب جلوتر از سربا و شناور حرکت بکنه که کمتر گیر بکنه. به علاوه اگه ماهی زد اینجوری بهتر مشخصه. یه تعدادی از این سربا میزنید، تعدادش رو تنظیم میکنیم متناسب با وزن فلوت. مثلا اگه 5 گرمیه همون مقدار سرب تقریبا لازمه که زیرش باشه. و بعد از اون هم من همه چی به هم پیچیده. بعد از سربا میبینی یه دونه سویول هست از این هرزگردهای خیلی کوچیک و بعد با حدود 1 فیت نخ میرسیم به قلاب. حدود 30 سانتی متر میرسیم به قلاب. قلاب خیلی سایز کوچیکه، میبینی سایز 10. اکثر موقع من سایز 8 استفاده میکنم، بعضی موقع 10، بعضی موقع 12. قلاب خیلی کوچیک. دلیلی که این هرزگرد رو زدم با این نخ این هست که اگه این قلاب کنده شد خیلی راحت بتونم فقط همین قسمت نخ رو عوض کنم و کل سیستم شناور و سرب و اینا از بین نره. واسه تومم از این تخمای ماهی که نشون دادم قبلا چطوری درست میکنیم، اینا رو سر قلاب میزنیم و پرت میکنیم توی آب. این برای تومن از این تخمای ماهی سمن استفاده میکنیم که میبینید زدن به قلاب. به این صورت بهتر قلاب رو توی این مخفی بکنین اگه میشه، ولی اینم مشکلی نیست و اینو پرت میکنیم که روی آب شناور بشه. برای ماهیگیری هم یه جورایی مثل فلای فیشینگ تقریبا اینو پرت میکنیم. نخ باید آزاد باشه. اینجوری من که از نخ آزاد میکنم و میبینید چرخ‌ها مزیتش اینه که خیلی راحت اجازه میده که شناور حرکت بکنه و فقط مقدار لازم نخ وارد آب بشه. اگه معمولا دستمون اینجا نگه می‌داریم ولی فیکس نمی‌کنیم، اگه ماهی زد یا خواستیم نخمون رو جمع کنیم دستمون رو روی چرخ می‌ذاریم و ست هوک. جالبه که من اینو واسه آموزش پرت کردم ولی الان یه دونه ماهی هم گرفتم. چقدر خوشگله این. خنده داره. من این ویدیو رو فقط داشتم پر میکردم که نشون بدم چطوری پرت میکنیم، ولی ماهی دارم میگیرم. چقدر زیبانی ماهی ها. نمیشون میگن سمون پر PARR، یعنی در واقع سمون نابالغ. چقدر زیبا.
مثل که اینجا هرچی بخوام میتونیم از اینا بگیریم. یک گودال کوچیک هم جلوتر هست، اینم چکی بکنیم. کلا گودال به جایی میگیم که احتمال وجود ماهی بیشتر باشه. معمولا کمی عمیق‌تره، سر پیچه ها میبینی که اینجا آب داره میچرخه و بعدش عمیق میشه طبیعتا و جاهایی که شانس ماهیگیری بیشتره. سعی میکنم از دوردست برم بالای سر این گودال که اگه ماهی هست فرار نکنه و نترسه در واقع. البته متاسفانه می‌بینیم که منظره به زیبایی رو بعضی‌ها با بی‌توجهیشون پر زباله کردن. حالا چون قرار شد توی این سفر رو همراه خودم ببرم شما رو، این پونه ها رو می‌بینیم، پونه های وحشی هستن، یه جور نعناس در واقع، فوق‌العاده خوش طعم و خوشبو و شاید من ریشه چند تا اینا رو ببرم توی خونه بکارم. خیلی خوشبو هست. اولین بار پدرم و مادرم یک جایی رفته بودیم اینا رو نشون من دادن و از اون به بعد منم مشتری شدم حسابی. این ماهی رو به یاد ابی فیشر آقای ابراهیم گرفتم چون کلی تخم ماهی و کرم زدم، این ماهی ها نمی زدم، ولی به محض اینکه پشه رو زدم فلاوی زدم اولین ماهی رو توی این حوضچه گرفتم.
استیل مشکل دوم